به نام خداوند لایزال. دوستای محترم، السلام علیکم و رحمت الله. قسمت دوم از مسئله آمین و اخفای آمین که آمین باید خفیه گفته شود، تایید مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه را بنابر دلایل می کنیم. استدلالات انشالله در این درس برایتان داریم، چندین استدلال از کتب معتمد و معتبر اهل سنت. بعد استدلالاتی هم که باقی میمانه برای درس بعدی. البته اولین استدلالی که می داشته باشیم امروز از حدیث مرفوع، او هم از کتاب بزرگ المستدرک علی صحیحین از امام حاکم. در مجلد دوم صفحه 608 است. البته کتاب ما در 6 مجلد هست مجموعا، و در مجلد دوم دار المعرفه بیروت لبنان کتاب التفسیر است. باب وضع میکنه آمین به خفض صوت. حدیث نمبر 2968. اخبرنا ابو بکر بن اسحاق الفقيه و ابو عبدالله الصفار الزاهد و علی بن حمشاز العدل قالوا ثنا اسماعیل بن اسحاق القاضي حدثنا سليمان بن حرب و ابو الولید وائل عن ابیه از پدرش انه صلى مع النبي صلی الله علیه و سلم. وائل از پدرش روایت میکنه که به همراه پیامبر علیه السلام نماز خواندم. حین قال، در وقتی که گفت غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، ایره که ادا کرد قال آمین. آمین گفت یخفض بها صوته، خفیه می کرد و پایان کرد آواز خود را، یعنی جهر نکرد. این استدلال است که یخفض بها صوته، خفیه کرد یا خفض پایین کرد صوتش را. باز در زیر حدیث هم گفته که هذا حدیث صحیح، این حدیث صحیح است علی شرط شیخین، این بر شرط امام بخاری و امام مسلم برابر بوده، ولم یخرجاه، و بیرون نکرده، در کتاب خود نیاورده. این حدیث را تنهایی کتاب روایت نکرده، بلکه مسند احمد بن حنبل و در مجلد 4 صفحه 316، همچنان معجم کبیر طبرانی، صحیح ابن حبان با همراه حواشی ارنوط، شعیب ارنوط، این را همه روایت کرده. پس این استدلال اول ما شد در این مسئله. استدلال دومی که می داشته باشیم، کتابی به دست دارم، کتاب الآثار للامام المجتهد العلامه محدث قاضی القضات ابی یوسف یعقوب بن ابراهیم انصاری، شاگرد ممتاز امام الحمام ابی حنیفه النعمان علیهم رحمت و الغفران. دار الکتب ای چاپ کرده او را، پشاور پاکستان. صفحه 69 است. حدیث نمبر 107 است. روایت میکنه عن ابی حنیفه عن حماد عن ابراهیم انه قال. بس سند از امام ابو حنیفه و امام ابو حنیفه از استادش حماد و حماد از ابراهیم روایت میکنه که قال اربع یسرهن الامام فی نفسه. 4 چیز است که او را امام در نماز در نفس و در دل خود میخوانه، یعنی خفیه میخوانه. بسم الله الرحمن الرحیم، یعنی اولین خفیه بسم الله الرحمن الرحیم خفیه میخوانه. ثانیا و سبحانك اللهم و بحمدک، ثنا را خفیه میخوانه. و تعوذ اعوذ بالله را خفیه میخوانه. و آمین، آمین خفیه میخوانه. اسنادش جید است. این حدیث مصنف عبدالرزاق هم روایت کرده از طریق حماد
از طریق منصور. حدیث نمبر 2596 در مصنف عبدالرزاق دیده شود. 2597 هم دیده شود. معجم کبیر طبرانی هم روایت کرده ایره. ای از آثار امام ابو یوسف بود. این حدیث از آثار امام محمد رحمه الله، استاد امام شافعی و به سند استاد احمد بن حنبل رحمهم الله، او را هم بیان میکنیم. حدیث نمبر در این کتاب در آثار امام محمد صفحه 16 است، نمبر 83. محمد قال، امام محمد ای در یک مجلس از امام ابو حنیفه هم امام ابو یوسف حدیث را شنیده و هم امام محمد هم در کتاب خدا آورده و امام ابو یوسف هم. محمد رحمه الله میگه اخبرنا ابو حنیفه، استاد ما امام ابو حنیفه برای ما خبر داد از حماد و حماد از ابراهیم. قال اربع یخافت بهن الامام، خفیه میخوانه او را امام. سبحانك اللهم و بحمدک، سبحانك اللهم ای را خفیه میخوانه. و التعوذ من الشیطان، اعوذ بالله را، و بسم الله الرحمن الرحیم و آمین را. و قال محمد، امام محمد چی میگه؟ و بهی ناخذ، و ما امی قول را اخذ کردیم. و هو قول ابی حنیفه رحمه الله تعالی، و امی قول امام ابو حنیفه هست رحمه الله. پس به می حکم کردن و به می قول کردن بناهن استناد مذهب خود را به خفیه که کردن، دلیل ای بود. اگرچه ما دلیل دیگه خود داریم، خو اما ای که امام محمد رحمه الله به می قول اخذ کرده، چون از امام ابو حنیفه شنیده، او از حماد و حماد از ابراهیم که 4 چیز است امام باید خفیه بخوانه. ای البته تا ابراهیم سند رسید، از امام ابو حنیفه ثابت کردیم که گفته که 4 چیز امام باید خفیه بخوانه، که از او جمله آمین هم بود. یعنی ثابت شد که آمین باید خفیه خوانده شود. یک استدلال دیگر هم میکنیم. او استدلال کمی مشکل تر و از کتاب صحیح مسلم، کتاب الصلاة صفحه 415. عن ابي هريرة عنه قال كان رسول الله صلی الله علیه و سلم، بود پیامبر علیه السلام که تعلیم میداد ما را، یقولو لا تبادروا الامامه، مبادرت نکنین از امام. اذا کبر فکبروا، وقتی که تکبیر گفت شما تکبیر بگوین. و اذا قال ولا الضالین، وقتی که امام ولا الضالین گفت فقولوا آمین، شما آمین بگوین. استدلال پسانتر. و اذا رکع فرکعوا، وقتی که رکوع کرد شما فرکعوا، رکوع بکنین. و اذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، اینطور بگوین. اینالی ولا الضالین که گفت تعلیق آمین به ولا الضالین آمده. از این حدیث معلوم میشه و این حدیث استدلال علامه بهلوی که استدلال کرده در باب ادله حنفیه، یؤمن الامام والمأموم سرا، آمین بگویه امام و مقتدی خفیه، در امی باب آورده. تعلیق آمین امام به ولا الضالین امام است، تعلیق آمین مقتدی با معذرت دوستا با ولا الضالین امام است. امام وقتی ولا الضالین گفت آمین، از این برمی آید که اگر امام بلند میخواند، پیامبر صلی الله علیه و سلم تعلیق به ولا الضالین نمیکرد، بلکه تعلیق به آمین میکرد. طور میگفت که اذا قال الامام آمین فقولوا آمین، به مثل که در اذا کبر فکبروا گفت و اذا قال سمع الله لمن حمده شما اللهم ربنا لك الحمد بگویید. پس تعلیق در اینجا که به ولا الضالین آمده، از این حدیث هم معلوم میشه که این حدیث دلالتی را داره که آمین خفیه گفته شود.
چون تعلیق باید باز اگر به آمین امام بلند می بود و از مقتدی هم بلند می بود، باز به این شکل می بود که پیامبر علیه السلام می گفت که و اذا قال الامام آمین فقولوا آمین. وقتی که امام آمین گفت شما آمین بگوین. چرا؟ وقتی امام تکبیر میگه شما تکبیر میگین. وقتی که ولا الضالین بگوی خو چون امام آمین امام معلوم نمی باشه، خفیه می باشه، به او خاطر تعلیق نیاورد پیامبر علیه السلام. پس دوستا این 4 استدلال کردیم. انشالله استدلالات دیگری هم باقی است، استدلال میکنیم به درس فردا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.